سلام، من داریوش هستم و چند سالی هست که داستانهای شما رو از کانال یوتیوب ایرانیکا گوش میکنم. چند تا ماجرا هست که دوستشان تعریف کنم. اولین داستان برای پدر خدا بیامرز خودم اتفاق افتاده. پدر من سرهنگ بازنشسته ارتش بود. سال 92 بازنشسته شد از پادگان لشکر 23 زرهی نیروی زمینی ارتش. ماجرا رو از زبان پدرم کوروش بشنوید. شما هم در صورت تمایل میتونید اتفاقات و ماجراهای ترسناک خودتون رو به آیدی تلگرامی که روی صفحه میبینید ارسال کنید. ممنونم. زمستان سال 60 بود. هوای سرد و سخنسوز منطقه رو فرا گرفته بود. منم تازه 2 ماه بود به استخدام ارتش در اومده بودم. من شیفت بودم. افسر نگهبان اون شب سخت و ترسناک نوبت من بود. غافل از این که شاید یکی از بدترین شب‌های عمرمو بخوام بگذرونم. و الان که چندین سال ازش گذشته هنوزم یاد و خاطری بدش اذیتم میکنه. خب بریم سر اصل ماجرا. ساعت 4 بعد از ظهر بود. اسممو تو لوحه نوشته بودن که ستوان 3 کوروش شیرازی امشب افسر نگهبانه. من شور و علاقه زیادی به ارتش داشتم. وقتی اسممو تو لوحه دیدم بال در آوردم. ساعت 6 بعد از ظهر کم کم برف شروع کرد به باریدن. اون زمان پادگان یه جیپ به من تحویل داده بود. از این جیپ سقف برزنتی قدیمی ها. جیپی که سقف و دربش هم برزنتی بود. منم چون هوا برفی بود و بسیار سرد تصمیم گرفتم با ماشین برم. با یکی از سربازا به راه افتادم. چون برف می اومد و هوا رو به تاریکی داشت می رفت، احتمال هر چیزی رو می دادم و تصمیم گرفتم با حسین ابراهیمی که سرباز تقریبا قدیمی پادگان بود برم. بعد از روستا نزدیک پادگان یه پمپ بنزین جاده‌ای بود که کلاً 2 تا پمپ داشت. رفتیم. نیم ساعت بعد به پمپ بنزین رسیدیم و کارامونو کردیم و خرید کردیم. مثل سیگار و آب میوه و یه بسته چایی و از اینجور چیزا. فروشنده اون مغازه‌ای کوچیک یه پیرمردی بود تقریبا 70 ساله که گفت سرکار، شما برای پادگان بالای روستا هستین؟ گفتم بله پدر جان، چطور؟ گفت آخه تا حالا ندیدمتون. گفتم پدر جان من تازه به اینجا منتقل شدم. انشالله از این به بعد بیشتر میبینمتون. که یه دفعه گفت جوان، زیاد به حاشیه‌های پادگان و این روستا توجه نکن. من یه لحظه تعجب کردم. گفتم حاشیه‌ای چی پدر جان؟ گفت هیچی. اگه انسان سالم و صالحی باشی کسی باهات کار نداره. خداحافظی کردم و رفتم داخل ماشین نشستم و شروع به حرکت کردم. در حین رانندگی تو اون جاده سرد تقریبا برفی و کوهستانی رفتم تو فکر. منظور اون پیرمرد چی بود؟ به خاطر اینکه فکرمو مشغول نکنم گفتم خب منظورش اینه که شاید محیط پادگان به قول معروف محیط زیرآب زدنه. حتما منظورش همین بود. نزدیک پادگان بودیم که سرباز ابراهیمی گفت جناب سروان، شما هم دیدی؟ گفتم چیو؟ گفت 2 تا سرباز رو دیدم که با سرعت زیاد فرار کردن لای درخت‌ها. گفتم نه بابا، احتمالاً اشتباه دیدی. اولا از پادگان تا شهر با ماشین و تو بهترین حالت رانندگی 3 ساعت زمان میبره. ثانیاً پادگان با اون دیوارای بلند و سیم خارداراش محال کسی بتونه فرار کنه.
دیواراش از بس صافه که اصلا جای دست نداره بخوای کمک بگیری بری بالا. تازه پادگان 3 تا دژبانی هم داره. یکم فکر کرد و گفت نمیدونم، شاید خیالاتی شدم. به هر حال رسیدیم پادگان. جلوی درب زیپ پنجره ماشین رو باز کردم و به دژبان گفتم کسی از پادگان خروج کرده؟ اون بنده خدام گفت نه خیر جناب سروان، هیچ کس بیرون نرفته به جز خودتون. خلاصه از اونجا رد شدیم تا به کارمون برسیم. من داخل اتاقم بودم. علایالدین اتاق روشن بود و هوای اتاق گرم بود و سرما و برف از پشت پنجره چوبی و قدیمی اتاقم دیده می شد. انتهای پادگان 2 تا برجک داشت که چند سال قبل 3 نفر تو اون برجک خودکشی کرده بودن. من همینجوری که از پنجره خیره به محوطه پادگان بودم و جز نور تیر برقای چوبی پادگان هیچ نوری وجود نداشت احساس می کردم روی یکی از اون برجک ها سربازی داره پست میده. ولی یادم اومد اون برجک کلاً به دستور فرمانده پادگان بلا استفاده شده. بعد از 20 دقیقه با ابراهیمی رفتیم برای گشت‌زنی. من از داخل ماشین هرچی نگاه به برجک میکردم احساس میکردم داخلش کسیه. جالب این بود چیزی که من میدیدم ابراهیمی نمیدید. این مسئله منو میترسوندش. ما دوست نداشتیم گرمای ماشین رو از دست بدیم، اما مجبور بودیم به جاهایی برای گشت‌زنی پیاده بریم. خلاصه پیاده شدیم تا بریم پشت فنس و یه گشتی بزنیم. هیچ کس به جز افسر نگهبان بعد از اتمام ساعت اداری پادگان حق نداره اون سمت بره. به محض ورود به پشت فنسا یه مقدار جلوتر جای پاهای بزرگی دیدیم که غیر قابل توضیح بود. تعداد جاهای پا زیاد بود. ما که ترسیده بودیم احتمال هر چیزی رو میدادیم. تفنگ خودمون رو مسلح کردیم و به راهمون ادامه دادیم. عجیب این که دقیقاً رد پا جلوی همون برجک به اتمام رسید. حتی روی پله های برجک تا بالا که حدوداً 30-40 تا پله میخورد تا بری داخل برجک جای پا بود. این موضوع ما رو حسابی ترسونده بود. شروع کردم از پله ها بالا رفتن. همش حس میکردم پشت من کسیه. احساس نفس بدبویی که از پشت بهم میخورد و قشنگ حس میکردم. اما هر بار به پشتم برمیگشتم هیچ کس نبود. حتی فکر میکردم شاید ابراهیمی باشه، ولی اون اصلا بالا نیامده بود و پایین برجک ایستاده بود. اینجا رو قشنگ یادم پدرم قسم میخورد، میگفت خدا شاهده. یکی با صدای ترسناک و کلفت و وحشتناک بهم گفت از اینجا گم شو، زود برو بیرون، وگرنه بیرون رفتن واسط آرزو میشه. من دیگه نفهمیدم پله های برجک و چجوری اومدم پایین که حتی سرباز با دیدن من ترسیده بود. چند قدمی از من فرار کرد. وقتی بهش گفتم بهم گفت جناب سروان خیالاتی شدین، چون من از پایین شما رو میدیدم، کسی بالا نبود. با هم رفتیم به سمت ماشین. تو اون شرایط دقیقاً سنگینی محیط رو حس میکردم. سوار ماشین شدیم که بریم به برجکایی که داخلی سرباز بود سر بزنیم و تعویض پست کنیم. تو راه یه لحظه از آینه داخل ماشین دیدم یه چیز بزرگ و سیاه که فقط سیاهیش مشخص بود رو صندلی عقب نشسته. یه دفعه بی اختیار داد زدم و همزمان زدم رو ترمز. چون زمین برفی بود ماشین مقداری کشیده شد رو زمین که یهو سرباز بیچاره که ترسیده بود
گفت جناب سروان چی شده؟ چرا اینجوری کردین؟ بهش گفتم اون کیه؟ اون کیه رو صندلی عقب نشسته؟ برگشت و گفت کسی نیست. ببخشید اگه حالتون خوب نیست میخوای من بشینم پشت فرمون؟ اون بنده خدا حق داشت بترسه، چون هر لحظه با شرایط من احتمال میرفت که اتفاقی واسش پیش بیاد. رفتیم به برجک‌های بعدی سر زدیم. بعدش من رفتم سمت اتاق خودم. ساعت حدوداً 11 شب بود. گفتم شام بخورم استراحت کنم. نشستم که شام بخورم. اون زمان اوایل جنگ بود. داشتم از تلویزیون که کلاً 2 شبکه داشت آمار کشته های جنگ رو پیگیری می کردم که یه لحظه احساس کردم یه سر از پشت شیشه پنجره چوبی اتاقم داره منو نگاه میکنه. با ترس زیاد از اتاق زدم بیرون. رفتم سمت خوابگاه سربازا. به بهانه‌ای یکی از سربازایی که بیدار بود و صدا کردم و باش رفتم بیرون. دور تا دور اتاق و محوطه رو دیدم، ولی بازم خبری نبود. دوباره برگشتم اتاقم. ساعتی 1:30 دوباره باید میرفتم برای تعویض پستا و بازدید. این بار مجبور بودم تنها برم. وقتی نشستم تو ماشین یه 20 دقیقه زمان برد تا ماشین گرم بشه که بتونم از بخاری استفاده کنم. کسایی که جیپ برزنتی داشتن میدونن چی میگم. درب جیپ یه قفل ساده داره و لای درزش خیلی بازه. بگذاریم. من از ترس قفل در رو بستم و زیپ پنجره رو کشیدم و راه افتادم سمت برجکا. وقتی به برجک 2 رسیدم یکی از سربازا از پله لیز خورده بود. دست و سرش شکسته بود. سری با کمک سربازی که باید باهاش عوض می شد گذاشتیمش تو ماشین. راه افتادم به سمت آسایشگاه. چون زمان جنگ بود دکترای پادگان ظهر به بعد می رفتن به مناطق محروم کمک رسانی کنن. من مجبور بودم برم از روستا نفر بیارم. یکی از بچه‌های روستا که تو پادگان بود گفت برو روستا، یه حاج خانومی هست به نام ایران خانوم، شکسته بنده. بگو منو نوه کت خدا حشمت فرستاده. جناب سروان با خودت بیارش. گفتم الان دیر وقته. گفت میادش، نگران نباش. من حرکت کردم تنها به سمت روستا که از پادگان حدوداً نیم ساعتی فاصله داشت. وسط جاده بودم. یه مقداری مونده بود به راهداری روستا. احساس کردم یه خانم پیری که یه چوب دستی دستش بود با یه زنبیل به سمت ماشین دست بلند میکنه. خب هوا سرد بود. گفتم من که دارم میرم سمت روستا، هم ثواب داره هم تنها هستم، از تنهایی در میام. همین که آدرس خونه ایران خانومو دقیق بهم میگه و در آخر این که کمتر میترسم. نگه داشتم. گفتم کجا میری مادر؟ چیزی نگفت. با چوبی که دستش بود سمت روستا رو نشون داد. گفتم بیا بالا، بیا بالا سری، هوا سرده. تو مسیر بودیم. شدت برف زیاد شده بود. به آرومی می رفتیم. برف پاک‌کن ماشین زیاد قوی نبود و شدت برف هم باعث شده بود به کندی کار کنه. خواستم سر صحبت رو باز کنم. گفتم مادر این موقع شب اینجا چی کار میکنی؟ خطر داره. گفت میام به پسرم سر میزنم. گفتم خب مادر حداقل شب بمون خونه پسرت، اذیت نشی. گفت پسرم خونه نداره. تعجب کردم. گفتم یعنی چی؟ گفت پسرم سربازه، میام پادگان بهش سر میزنم. آخه اون خونه نمیاد.
من میام پیشش. ناراحت شدم. گفتم منم درجه دار همون پادگان هستم. من بهش مرخصی میدم هر جور شده. شما اسمشو بگو، من همین فردا کاراشو انجام میدم. پرسیدم کدوم یگانه، کدوم قسمته؟ گفت علی عزیزی. گفتم چشم مادر، حتما کاراشو میکنم، خیالت راحت. نزدیک روستا بودیم. گفتم راستی مادر، آدرس خونه ایران خانم که میگن شکسته بنده بلدی بهم بگی؟ گفت آره. وقتی روستا رسیدم، نزدیک قبرستون روستا گفت پیاده میشم برم خونم. گفتم مادر، اینجا که قبرستونه، خونه جلوتره، اینجا که اولی روستاست. گفت نگران نباش، خونه من همینجاست، داخل قبرستون. با خودم گفتم شاید بنده خدا سرایدار قبرستونه. دیگه سوال نکردم. پیاده شد. منم رفتم دنبال شکسته بند. رسیدم. یه در چوبی قدیمی بود. در زدم. یه پسری اومد جلوی در. اولش که منو دید ترسید. گفت جناب سروان، تو رو خدا منو نبرید، مادرم تنهاست، کسی رو نداره. پسر فکر کرد اومدم ببرمش برای اعزام به جبهه. گفتم نه برادر من، نگران نباش، من با مادرت ایران خانم کار دارم. یه سرباز دارم، اتفاق بدی براش افتاده، دست و پاش شکسته، میخوام ببرمش پادگان. تو همین حین پیرزن اومد، یه خانم مؤمن با خدا که گفت بشین پسرم بریم، من حرفاتو شنیدم. یه مقدارم وسیله برداشت. شروع به حرکت کردیم. تو راه داشتیم میرفتیم، نزدیک قبرستون شدیم. گفتم اتفاقا الان هم روستایی شما که داخل قبرستون کار میکنه با من همسفر بود تا اینجا. بنده خدا با اون حالش اومده بود تا پادگان پسرشو ببینه. ایران خانم گفت کدوم هم روستایی؟ قبرستون که اصلا سرایدار داخلش نداره. یه نفر هست، اونم آقا سید، صبح ساعت 7 در قبرستون رو باز میکنه، شبم ساعت 7 میبنده. خونه‌ش هم داخل روستاست. گفتم پسرش سربازه. گفت من مادر علی عزیزی هستم. نشونی پیرزنو که دادم، یه دفعه ایران خانم چند مرتبه با صدای بلند گفت بسم الله الرحمن الرحیم. گفتم چی شد؟ چند بار گفت مطمئنی؟ گفتم بله، من که دروغ ندارم بگم. گفت علی عزیزی هم روستایی ما بود. پدر و مادرش یه شب تو خونه خواب بودن که هر دوتاشونو مار نیش میزنه و فوت میکنن. این پسری که میگی 4 سال پیش تو پادگان خودکشی کرده. با مادر بزرگش زندگی میکرد. خود مادر بزرگش هم 1 سال بعد از فوت علی سکته کرد و مرد. با شنیدن این حرفا رنگم پرید. پشت فرمون به زور خودمو کنترل کردم. ایران خانوم حالمو که دید گفت پسرم، شما نفر اولی نیستی که اون پیرزن رو دیدی. اون روح پیرزن بوده. تا الان به خاطر همون پیرزن چند نفر کشته شدن. یکی از اهالی روستا یه شب زمانی که داشته با تراکتور از سر زمین برمیگشته میبینه یه پیرزن کنار جاده ایستاده. چون هوا هم خیلی سرد بوده، تراکتور ماشاءالله هم سقف و درب و پنجره داشته، میگه ثواب داره و سوارش میکنه. ماشاءالله که با یکی از همروستایی‌ها بوده، تصمیم میگیرن این بنده خدا رو برسونن. وقتی سوار میشه
یه مقدار از مسیری که داشتن میرفتن یه دفعه چهره پیرزن رو میبینه، میشناستش که همونجا خشکش میزنه پشت همون تراکتور رو سکته میکنه. اون یکی بنده خدا هم که باهاشون بوده پا به فرار میذاره. به آبادی که میرسه با کلی داد و بیداد اهالی رو خبر میکنه و با کمک اهالی میرن همون جایی که تراکتور بود و میبینن ماشاءالله تموم کرده. اولش احتمال میدن رجب، مردی که با ماشاءالله بوده، داره دروغ میگه که پیرزن رو دیدن یا خیالاتی شده. ولی با صحبتهای چند نفر دیگه از اهالی روستا که هر کی به نحوی پیرزن رو دیده بود، همه به حرف رجب ایمان آوردن. همینجور که ایران خانم داشت اینا رو برام تعریف میکرد، یاد لحظه به لحظه چیزایی که دیده بودم افتادم. از همون اول یاد لحظه‌ای که سرباز ابراهیمی بهم گفت من 2 سرباز دیدم که رفتن لای درختا الی آخر. رسیدیم پادگان، رفتیم بالا سر سربازی که مصدوم شده بود. بنده خدا دست و پاش شکسته بود و تقریبا خون زیادی ازش رفته بود. بعد از کارهای اولیه و بستن زخم و شکستگی پاش و دستش ازش پرسیدم چی شد؟ چه اتفاقی برات افتاد؟ گفت من داخل برجک بودم، از سرمای زیاد در رو بسته بودم و یه بخاری نفتی کوچیک که داخل برجک بود روشن کرده بودم که گرم بشم. یهو دیدم کسی از پله‌های برجک داره میاد بالا. سریع بلند شدم که اگه شما باشی یا تعویض پست آماده باشم. اون نفر مطمئنم مرد بود، با لباس نظامی مثل خودمون. سرشم پایین بود. من صورتشو نمیدیدم. در رو باز کردم اما هیچ کس پشت در نبود. مطمئنم اون لحظه خیالاتی نشدم. من داخل برجک کسی رو پشت در دیدم، اما به فاصله چشم به هم زدن که اومدم از در بیرون همون شخص رو پایین برجک دیدم. محال ممکن بود کسی تو اون برف و پله های آهنی لیز که روش برف بود و 40 تایی پله بتونه تو چشم به هم زدنی پایین بره. پایین برجک که دیدمش ترسیدم و حس بدی گرفتم. بعد دیگه چیزی متوجه نشدم. فقط چشم باز کردم دیدم از بالای برجک افتادم پایین و بدنم از درد و سرما هیچ حرکتی نداره. من با شنیدن این حرفا ترس تمام وجودم رو گرفته بود. کاری از دستم بر نمی اومد و مطمئن بودم اون 2 روح حالا دست بردار روستا و پادگان نیستن. با مشورت با کت خدای ده و یکی از افسران رده بالای پادگان قرار شد به سراغ کسی بریم که بتونه مشکل پادگان و روستا رو حل کنه. ولی بزرگترین مشکل ما رفتن به روستای اون شخص بود، چون برف زیادی اومده بود. زمستون بود. از طرف دیگه حیوانات درنده زیاد بودن. به هر حال قرار شد با 2 وسیله بریم. یکی از اهالی روستا که جوون سالم و با خدایی بود گفت شما با ماشین نمیتونید الان تو این برف تا اون روستا برید. مطمئنم تو برف گیر میکنید و حتی اگه سوخت لازم هم بردارید نمیتونید. پیشنهاد داد با تراکتور خودش و یکی از ماشینای ما که همون جیپ بودش بریم. اونا جلو برن که بتونن با لاستیکای بزرگ تراکتور راه رو باز کنن، ما هم پشتشون بریم. من سریع به راهداری رفتم و از راهداری بیل برف جمع کن جاده‌ای درخواست کردم که نصب کنن جلوی تراکتور. تراکتور سقف و درب پنجره داشت و مجهز بود که خیالمون از این بابت راحت بود.
چند تا از سربازا که قرار بود با ما بیان بهشون گفتم سریع برای جاده تجهیزات کامل بردارید. طناب و سیمبوکسل و بنزین و گازوئیل با چاقو و کبریت، هر چی که فکرشو بکنید. بالاخره بعد از ظهر شد و زمان حرکت فرا رسید. 4 نفر داخل تراکتور، از اهالی روستا و داخل جیپ هم 4 تا سرباز. حرکت کردیم. اجازه حمل تفنگم گرفتیم با خشاب تکمیل بیشتر برای حمله حیوانات وحشی مثل گرگ و خرس و اینجور چیزا. برف قطع شده بود، ولی به گفته اهالی که با آب و هوا آشنا بودن میگفتن فعلا قطع شده و بارش برف دوباره شروع میشه. هوا به قدری سرد بود که بخاری ماشین جوابگو نبود. ما چند ساعتی تو راه بودیم که رسیدیم به روستا. ساعت 12 شب بود و هیچ کس تو اون ساعت بیرون نبود. به سختی از یکی از اهالی روستا که داشت از جایی برمیگشت آدرس خونه پیرمرد رو پرسیدیم. رفتیم خونش. در زدم. بعد از چند دقیقه پیرمرد در رو باز کرد. با سلام و احوال پرسی به من گفت خیر سرکار، این موقع شب تو این هوا اینجا چی کار میکنی؟ تا حدودی واسش ماجرا رو تعریف کردم. پیرمرد قبول کرد با ما بیاد آبادی و پادگان رو نجات بده. نگاه کردن به خونه کاهگلی زیبای پیرمرد آرامش خاصی تو اون تاریکی شب و سرد به من میداد. بعد از چند دقیقه پیرمرد اومد و راهی شدیم به سمت روستای خودمون. یکی از سربازا رو فرستادم با تراکتور بیاد که بتونیم اون بنده خدا رو با خودمون ببریم. تو اون کوه و برف و سرما و شب به راه افتادیم. آروم آروم پشت تراکتور در حال حرکت بودیم. پیرمرد گفت خب بگو ببینم بابا جان، دقیقاً چه اتفاقی افتاده که مجبور شدین این موقع شب بیاین، اونم تو این آب و هوا؟ گفتم والا حاج آقا چی بگم. چند وقت اهالی روستا و پادگان گرفتار مسئله‌ای شدن. بعد کل ماجرا رو براش تعریف کردم. پیرمرد بعد از چند بار استغفرالله گفتن گفت ببین بابا جان، من خیلی چیزا دیدم، خیلی جاها رفتم، ولی اینی که میگی تا حالا نشنیدم. بریم توکل به خدا. تقریباً ساعت 6 صبح شده بود که دوباره برف شروع به باریدن کرد. ما هم رسیدیم به روستا، جلوی خونه پیرزن. پیرمرد گفت همین خونه است؟ گفتم بله همینجاست. گفت باید برم داخل، یه نفرم باید با من بیاد. تقریباً تمام اهالی روستا جلوی درب خونه جمع شده بودن. پیرمرد نیاز به یه نفر داشت، منتها کسی از ترس نمیخواست اون همراهی کنه. این وسط کت خدا به پسرش گفت جابر، با حاج آقا برو داخل، هر کاری داشت واسش انجام بده. به هر حال رفتن تو. بعد از 20 دقیقه پسر کت خدا اومد بیرون، گفت حاج آقا 2 تا گوسفند نر و ماده میخواد همین الان. کت خدا که خودش کلی گوسفند و چند نفر چوپون داشت سری دستور داد از گوسفندای خودش 2 تا بیارن. گوسفندا رو آوردن. پیرمرد اومد بیرون. یه قصابم رفت واسش قربونی کنه. وقتی کاراشو انجام دادن گفت نجاسات دل روده گوسفندا رو ببرید سمت شرق قبرستون بریزید. کت خدا گفت چی شده؟ چرا؟ گفت برای این پسر و مادر بزرگش طلسم مرگ زدن و اون شخصی که با چهره پیرزن میدیدین در اصل جنیه که فقط از طریق طلسم و دعا و جادو میاد. اسمشم
سعالیه. جنای سعالی ساحر و جادوگرن و به انسانهای خبیث که با اونا رابطه دارن سحر می‌آموزن. یه از خدا بیخبری اون جن رو از طریق دعا و طلسم مأمور کرده بود جون پیرزن و نوه‌شو بگیره و شما فکر می‌کردین روح اون پیرزن رو می‌بینید، در حالی که اون جن بود در قالب چهره اون بنده خدا یا نوه‌ش. الانم باید خون و نجاسات گوسفند رو ببرید سمت شرق قبرستون بریزید، جایی که اون 2 نفر به خاک سپرده شدن. ما این کارو کردیم. پیرمرد دوباره رفت داخل خونه. اون پیرمرد موکل داشت و از طریق موکل خودش تونسته بود ارتباط بگیره و موفق شد اون جن روستا و پادگان رو از بین ببره. ولی رفتن اون جن یه ضربه بدی به خود کدخدا زد، چون کدخدا گوسفند برای نابودی اون قربانی کرده بود. اونم لحظه آخر ضربه‌ای به خانواده‌اش زد که هیچ کس باور نمی کرد. زمانی که عروس کدخدا برای پهن کردن لباس به بالای بوم گنبدی شکل خونه رفته بود، خودش می گفت دیدم خانمی پیر سمتم اومد به شکل یکی از همسایه ها. یه دفعه در حین صحبت منو هل داد پایین و بچه 6 ماهه اون داخل شکمش مرد. خود عروس کدخدا گفتش من اونو به چشم زهرا خانم نظافتچی حموم زنونه روستا دیدم و بعد از صحبت برگشتم که کارمو کنم دیگه نفهمیدم چجوری پرت شدم پایین. در کل شر اون موجودات خبیث از پادگان روستا کم شد. خونه اون پیرزن سالیان سال همونجا خالی مونده بود و تقریباً به جایی متروکه تبدیل شده بود. من 26 سال بعد از این موضوع هنوز داخل همون پادگان بودم و دیگه هیچ وقت چیزی ندیدم.